سلام گایز، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره یه آپدیت جدید از PS5 پرو بهتون بدم که شاید به دردتون بخوره. پس بریم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بشیم. برو بریم. این بار هم همانند دفعات قبلی نوبت به مارک سرنی طراح ارشد معماری پلتفرم‌های اخیر سونی رسید تا توضیحات فنی کامل رو درباره کنسول PS5 پرو ارائه کنه. رویدادی که در اینجا مهمترین نکات اون رو با هم مرور می‌کنه و به این نکته می‌پردازیم که بالاخره کنسول جدید سونی با چه مشخصات سخت افزاری روانه بازار میشه و میتونیم چه انتظاراتی از اون داشته باشیم. در جریان این توضیحات ارائه شده از طرف مارک سرنی متوجه میشیم که کنسول PS5 پرو تمرکز خودش رو روی ارتقاء سه بخش داره. پردازنده گرافیکی 45% نسبت به گذشته قدرتمندتر شده، پشتیبانی بهتر از تکنولوژی ری تریسینگ و آپ اسکیل، تصاویر با استفاده از هوش مصنوعی که مدت‌ها در کامپیوتر شخصی مورد استفاده قرار میگیره که حالا سونی از اون با نام PSSR رونمایی کرده. عملاً همونطور که انتظار میرفت PS5 پرو همون چیزیه که PS5 ارائه میکرد، ولی به شکلی بهبود یافته‌ای در اختیار کاربرها قرار میده این سری و خبری از قابلیت‌های متفاوت یا منحصر به فرد در اون نیست. با توجه به نمایشی که برخی بازی انحصاری و غیر انحصاری دیدیم، مشخص شد که به طور مثال در اثری همچون The Last of Us Part 2 تو کنسول PS5 پرو رو میتونه تصاویر رو با نرخ فریم 60 اما با وضوح تصویر بالاتری اجرا کنه. البته که در جریان توضیحات ارائه شده از طرف مارک سرنی اعداد و ارقام دقیق ارائه نشد، اما انتظار میشه که کنسول جدید سونی بتونه بازی‌های مختلف که تا به حال عرضه شدن رو به شکل 4K نیتیو و 60 فریم اجرا کنه. در مثال دیگه بازی رجیت آف کلنگ ریف پارت اشاره شد که دقیقاً وضعیت مشابهی رو به خودش دیده و میتونه تصاویر رو با کیفیت بالاتری و به صورت 60 فریم اجرا کنه. جدا از ارتقاء بازی‌های فعلی PS5 پرو، اون هم در اختیار داره که از مجموع 8500 عنوان عرضه شده روی PS4 برخی از اونها رو با فریم ریت توی وضوح تصویر بالاتری اجرا کنه. نکته که باید به اون توجه کرد اینه که سونی به شکل دقیق توضیح نداده که آیا ارتقای صورت گرفته در زمینه وضوح تصویر به شکل خاصی مربوط به ارتقای پردازنده گرافیکی میشه یا PSSR هم در اون دخیله. بخش دیگه ارتقای PS5 پرو به بهبود استفاده از تکنولوژی ری تریسینگ مربوط میشه. هرچند کنسول پایه سونی هم از این تکنولوژی پشتیبانی میکنه، اما مارک سرنی توضیح داد که حالا با در اختیار داشتن سخت افزارهای قدرتمند PS5 پرو میتونه در این زمینه عملکردی به مراتب بهتری و نسبت به گذشته نمایش بده. یکی از مثال‌های موضوع به گراند توریسمو 7 اختصاص داشت. ساخته پلیفونی دیجیتال در زمان اجرا روی PS5 معمولا تنها در حالت ریپلی میتونه جلوه‌های بصری خودش رو با ری تریسینگ همراه کنه، اما حالا با ورژن پرو این امکان در جریان گیم پلی هم ایجاد شد، مسئله که میتونه تاثیر چشمگیری روی جلوه‌های بصری بازی‌های مختلف داشته باشه. از دید ظاهری هم تنها میشه به این موضوع اشاره کرد PS5 پرو دقیقاً از همون ساختار نسخه اسلیم استفاده کرده و اندکی از لحاظ ابعاد نسبت به این نسخه بزرگتر شده. در نهایت همه مجموعی از بازی‌هایی که تا به حال عرضه شدن اما قراره از PS5 پرو پشتیبانی کنند هم به نمایش در اومدن که از جمله اونها میشه به فاینال فانتزی، مارولز اسپایدرمن 2، The Last of Us Part 2، Horizon Forbidden West، Alan Wake 2، Ratchet of Clank Rift Apart، Demon's Souls و Hogwarts Legacy اشاره کرد. سونی هیچ اطلاعاتی از بازی‌هایی که قرار در آینده منتشر بشن ارائه نکرده، اما این انتظار میره که رویداد دیگه شایع اطلاعات بیشتری در این زمینه باشه. در انتها باید به قیمت و زمان عرضه این کنسول هم اشاره کنیم. کنسول میان دستی جدید سونی با قیمت $700 در آمریکای شمالی و €800 در اروپا در تاریخ 7 نوامبر عرضه میشه، قیمتی که میتونه از همین حالا این کنسول از برنامه بسیاری دارندگان PS5 خارج کنه. این نکته هم حائز اهمیته که کنسول PS5 پرو همراه با درایو عرضه نمیشه و گیمرها میتونن در صورت نیاز درایو جدای اون رو تهیه کنن. سونی همچنین توضیح داده که تمامی ابزارها و وسایل جانبی که تا به حال برای PS5 عرضه شده با کنسول جدید اونها هم سازگاری داره و کاربران میتونن از درایو پلیت PS4 اسلیم روی این پلتفرم هم استفاده کنن. کنسولی که این بار با فضای ذخیره‌سازی 2 ترابایتی روانه بازار میشه. خب دوستان، به پایان این آیتم رسیدیم. به نظرتون شرکت سونی قراره که چه بلایی سر PS5 پرو بیاره؟ شما میتونید نظرات خودتون رو داخل کامنت ها بنویسید و اگه چنل سیتاتا رو دنبال نمی‌کنید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو فشارش بدید که نوتیفیکیشن ویدیوهای ما برای شما بیاد. با امید دیدار.